میشه برده این توپ میشه برداری حاجی کفک حاجی نه ما بعد اینکه 1 ساعت و نیم 2 ساعت از پله ها بالا اومدیم 1000 تا پله بود 1 ساعت و نیم 2 ساعت طول میکشه. یعنی بهتون پیشنهاد میکنم که اگر قراره که بیان قلعه رودخان 2 ساعت 3 ساعت رو زمان بذارید استراحت کنید وسطش. دیگه ما داریم میرسیم به قلعه دیگه، بریم قلعه رودخان رو ببینیم که چجوری هستش و توضیحاتم بهتون بدیم. کلا خیلی راه بود، واقعا خیلی راهه و اگه زانو درد و پا درد و اینا داری اصلا این پله ها رو نیم بالا. بریم ببینیم قلعه رودخان چجوریه.
جاتون خالی. موقع برگشت از قلعه 2 تا آش دوغ گرفتیم. اینم آش دوغ. گفتیم که بخوریم، واقعا خسته کننده است. 2 ساعت باید بریم بالا، 1 ساعت بیاین پایین. یه پر از مغازه های غذاهای شمالی هست اینجا میفروشن، مثل این
که دیگه ما گرفتیم، جاتون خالی. یه آش دوغه رو بزنیم و دیگه بریم.